من سهرم اینجا چه انگلیس طراحی داخلی خوندم. امروز اومدم ایکیا با هم دیگه نگاه کنیم ببینیم که محصولات جدیدی که برای سال 2021 آوردن چیا هستن. با من همراه باشید. این جعبه‌های حصیری جدیدن. یه دونه کوچیک‌تر داره، یه دونه هم بزرگتره، برای اینکه اینجوری بتونید بذاریدشون روی هم دیگه. این شکلی. قیمتش چنده؟ قیمتش 9 پونده. کلا ترند امسال اینه که از این چیزا حصیری شما زیاد میبینید، مثل این که حالت درخت درستش کردن. اندازه های مختلف داره که میتونید اینجوری درختش کنید. بعد این چراغا رو هم انداختن دورش. اینا 39 پونده. چراغش هم زده 15 پوند. این شکلی. ترند امسال این مبلای اینجوری با مخمره، جنس مخمره و به رنگ زرد خردلی. اینم یه دونه مبل تکشه. این صندلی هم خیلی مد شده که اینجوری جنس حصیری دارن. این صندلی ها الان قیمتش رو ببینم چنده. قیمتش کجاست؟ این 90 پونده. یه کار دیگه ای که چه ترند امسال میتونیم بکنیم اینه. من یه دونه از این گلدونا برداشتم، میخوام بذارم توی این کیفایی که این شکلی حالت قلاب بافی داره. چند قیمتش؟ 4.5 پونده. این گلدونا هم نمیدونم چند بود. بتونم بذارمش این تو این شکلی. خیلی خوشگل میشه، میخوام برش دارم. باز هم گلدونای حصیری. اینا برای اینه که اینو بذاریم این تو شکلی. به همین خوشگلی. و این کمودا که توش خودش اومده از این سبده هم گذاشته توش. خیلی خوب میشه. چقدر خوشگل و مرتب میشه. قسمت آویزونی داره اینجا. اینجا هم قسمت طبقه قیمتش هم به 229 پوند. از عقب‌تر هم بهتون نشون بدم. آخه اینو شما ببینید چقدر خوشگله. خیلی زیباست. هم رنگش قشنگه، هم طرحش قشنگه. خیلی نازه. خب یه نمونه دیگه این که این صندلی هایی که اینجوری حصیری هستن و جعبه هایی که اینجا گذاشته بازم حصیریه. ببینید چه ترکیب قشنگه. این صندلی ها هم قیمتش رو بهتون بگم. اینا 75 پونده. میزش 250 پوند. به همین سادگی و زیبایی. خیلی راحت تره دیگه. پا هم این بالا میشه. بعد خوبه، راحته. بعد همین مدل کل زندگیتون میشه حصیری. این سبدهای حصیری رو ببینید این تو گذاشتن چقدر خوشگله. یک نمایی از دور از انواع اقسام میزا. این میتونی همجوری مبل بذاری، پات بذاری روش. همین میشه به عنوان صندلی ازش استفاده کنی، مثلا کنار مبل باشه بخوای بشینی. هم این که
میشه به عنوان میز ازش استفاده کرد و توشم که جا داره واسه گذاشتن یه سری چیزا. خیلی خوبه، خیلی کاربردیه. قیمتش چنده؟ قیمتش 60 پونده. تابلوهاش من نمیدونم این شکلیه یاد یه حشره میفتم. نمیدونم ترمیش از روی چی برداشته شده. خیلی کاربردیه، باحاله. طرحهای سفید مشکی که باز دوباره ترند امسالن که اینجا فرشش هم گذاشته، میزی که اینجوری فلزی باشه، مشکی باشه، پایه هاش فلزی باشه و اینم که مبله های توی طیف رنگی زرد یا حالا خردلی با جنس مخمل. اگر هنوز منو سابسکرایب نکردید منو تو یوتیوب سابسکرایب کنید، دکمه زنگوله رو هم بزنید تا هر وقت ویدیو جدیدی از من میاد ازش مطلع بشید. این چوبا رو ببینین چقدر حس قشنگی داره. اینجا هم خوش آمد گفتم براتون فیلم بگیرم ببینید. این تابلوها رو ببینید، طرحهای درشتی که داره و طرحهای گلدار که تازه مد شده. البته نه که تازه مد شده باشه، امسال خیلی بیشتر دیده میشه، ولی خب توی سال قبل هم بوده. این بوفه ها جدید امساله که ببینید چه طرح خوشگلی داره. این یکی هم هست مشکیش و رنگ سبز. قیمتش رو بذار نگاه کنم ببینم چنده. این مشکیه 129 پوند. این سبزه چنده؟ این هم 129 پوند. ولی خب اندازه هاشون با هم دیگه نه فرق نمیکنه. اینو گذاشتن روی یه جنبه، اندازه هاش یکیه. اون یکی چی؟ این هم 129 پونده. قیمتاش با هم دیگه فرق نمیکنه. این هم یه نمونه دیگه از استفاده از این گلدونا یا این سبدای حصیری که توی کتابخونه گذاشته. یه چیز جدید دیگه هم که اومده اینه، این جعبه ها. چه آشپزخونه خوشگله. یه محصول جدید دیگه هم که اومده اینه، اینجوری حرکت هم میکنه. قیمتش چنده؟ 7.5 پوند وصل میشه. اینجا هم قرمزش هم. بازم طرحهای سفید مشکی، صندلی های مشکی، بعد لوسترهای حصیری. اینجا هم یه دور بزنیم. آشپزخونه کابینت ها مشکی هم. و این سبد خوشگل 12 پوند. جنسش بامبوه. این رنگ شکلات تلخه. این هم یه طرح آشپزخونه با هم ببینیم چقدر دسته هاش خوشگله. یه نمونه استفاده از اینایی که بهتون گفتم. ببینید اینجا توش لیوان گذاشته و اینکه اینجا توش ادویه گذاشته. این صندلی هم جدیده. قیمتش چنده؟ قیمت 99 پونده اینجاست. چه طرح خوشگلی داره. ببینیم چه شکلی ساخته شده. طرح جالبی داره.
خب کاربرد یه سر از این سمدا اینجاست. این آینه ها که چوبیه، فکر میکنم که بامبو بد باشه. نظرت در مورد این صندلیه چیه؟ چه خوشگله. 20 پوند قیمتش هم مناسبه. این سمدرم که حتما دیدین اینجاش توریه شکلی، قیمتش 3.5 پوند. خب وسیله مورد علاقه من پیدا کردم. سخر از اینا دوست 10 پوند. چقدر رنگاش شاد قشنگه. تو قسمت وسایل بازی بچه هاست. وای خدایا این ماشینا رو ببینین چقدر خوبه. این خونه رو ببینیم دیگه چی داره. این دره سیلیکونی رو ببینید چجوریه. وقتی که اینجا بذاری دیگه نمیتونی بلندش کنی، ولی به راحتی از اینجا برداشته میشه. واسه روی ظرفا خیلی مناسبه. ببینید من اگه بخوایم درشو برداری به راحتی برداشته میشه. سایزهای مختلفی هم داره، اندازه هاش مختلفه. قیمتش چنده؟ قیمتش هم خیلی کمه، 2.5 پونده. نظر دماغ میشه باش برید خرید. خریدارش خیلی باحاله. این چیزه بامبوه و مشکی نیست، رنگ شکلات تلخه، یعنی قهوه‌ای خیلی سیخ‌تر، ولی خب خیلی خوشگله دیگه. نظرتون در مورد این لامپا چیه؟ نگاه کنید شبیه دفتر. چند قیمته؟ 5 پوند الان شده، 17 بوده شده 15، الان شده 5. نمیدونم. آره فکر کنم. اینجا گذاشته 3.5. چقدر بانمکم. این از گردش امروزمون. اگر هنوز من سابسکرایب نکردید من سابسکرایب کنید که ویدیوی بعدی براتون بیاد. حتما دکمه زنگوله رو بزنید. من سعی کردم توی این ویدیو چیزای جدیدی که توی ایکیا اومده بوده بهتون نشون بدم. سعی یه سری چیزا رو ندیده باشم یا این که متوجه نباشم که جدیده. اگر که شما به همچین موردی برخورد کردین حتما توی این کامنت ها این پایین برای من بنویسید. بوس به کله همتون.